سلام ترندرویدی عزیز، حالتون چطوره؟ امیدوارم تو عالی باشه. من محمد عرفان و سلام هستم و خوش اومدید به ویدیوی اجرای اپلیکیشن های ویندوزی روی گوشی اندرویدی. خب قبل از که بریم سراغ این ویدیو، اگر از اینستاگرام این ویدیو رو می‌بینید فالو و اگر از یوتیوب این ویدیو رو می‌بینید سابسکرایب کنید، زنگوله کنارشم بزنید تا اگر ویدیو جدیدی براتون آپلود کردم با نوتیفیکیشن مطلع شید. لایک و کامنت و سیو و شیر هم یادتون نره. مرسی. همونطور که اول ویدیو گفتم، توی این ویدیو قرار نرم افزار ویندوزی مثل فتوشاپ رو روی گوشی اندرویدی پیاده سازی کنیم. به مانند ویدیوی اجرای بازی کامپیوتری روی گوشی اندرویدی، توی این ویدیو قرار اپلیکیشنی رو بهتون معرفی کنم که دارای محدودیت‌های بسیاری است. مهمترین محدودیت این اپلیکیشن اینه که نمیتونید از نرم افزارهای استفاده کنید که روی ویندوز 64 بیتی نصب میشن. البته این رو هم بگم که این اپلیکیشن قابلیت اجرای بازی کلاسیک رو هم داره، اما اگر بازی مد نظرتون استراتژیت هست، اپلیکیشن ویدیو قبلی انتخاب بهتریه. خب دیگه بریم سراغ آموزش. قبل از اینکه بریم سراغ نصب این اپلیکیشن، حتما زبان گوشیتون رو تا پایان نصب و اجرای اولیه اپلیکیشن به انگلیسی تغییر بدید. همین موضوع باعث شد خیلی از دوستان توی اجرای بازی کامپیوتری به مشکل بر بخورن. بعد از این کار وارد کانال تلگرامی من بشید و فایل زیپ اپلیکیشن ExaGear ویندوز ایمولیتر رو دانلود کنید. پس از دانلود با اپلیکیشن رار فایل زیپ رو از حالت فشرده خارج کنید. روی فایل APK میزنم و این اپلیکیشن رو نصب میکنم. روی گزینه دان میزنم و اپلیکیشن رو اجرا نمی کنم. چرا؟ چون دیتای این اپلیکیشن رو هنوز نصب نکردم. کنار فایل APK که نصب کردیم، یک گوشه هست به نام اندروید. وارد این فولدر میشم، وارد فولدر OBB میشم و فولدر com.eltext.ed رو کپی میکنم. حالا وارد دایرکتوری اصلی گوشی میشم، وارد پوشه اندروید میشم، وارد پوشه OBB میشم، پوشه‌ای که کپی کردم رو پیست میکنم. وارد اپ دراور میشم و اپلیکیشن ExaGear ویندوز ایمولیتر رو اجرا میکنم. زمان آن پک کردن بستگی به سرعت هارد گوشیتون داره. برای من کمتر از 30 ثانیه طول کشید. برای شما ممکنه کمی بیشتر یا کمی کمتر باشه. از بالا سمت چپ روی 3 خط بزنید و وارد صفحه منیج کانتینرز بشید. از بالا سمت راست این بار روی آیکون به علاوه بزنید و یک کانتینر برای خودتون بسازید. روی 3 نقطه کنار کانتینر ساخته شده میزنم و گزینه پروپرتیز رو انتخاب میکنم. گزینه اول یعنی نیم، میتونید اسم کانتینرتون رو تغییر بدید که من تغییر نمیدم. گزینه بعدی یعنی اسکرین رزولوشن رو میزنم و رزولوشن 1280 در 1024 رو انتخاب میکنم. برای گوشی من که تست کردم این رزولوشن بهترین عملکرد رو داره. شما هر کدوم رو تست کنید تا به بهترین نتیجه برسید. حالا روی گزینه سوم یعنی عمق رنگ میزنم و به 32 بیت تغییر میدم.
با گزینه چهارم یعنی کنترل میتونید کنترل های مخصوص بازی های ذکر شده رو انتخاب کنید. از اونجایی که من روی این کانتینر نمیخوام بازی نصب کنم، روی دیفالت میذارم بمونه. برمیگردم روی 3 نقطه کنار اسم کانتینر میزنم و روی گزینه اولی یعنی ران اکسپلورر میزنم. این هم از ویندوز ما. راهنمای کنترلر دیفالت که انتخاب کردم رو اینجا میتونید ببینید. برخلاف اپلیکیشن قبلی، این اپلیکیشن فایلاشو از پوشه اگزاگیر بر نمیداره. با این اپلیکیشن فقط میتونید فایل های داخل پوشه دانلودی هاتون رو اجرا کنید. در کنار فایل زیپ اگزاگیر ویندوز ایمیلیتر، فایل ستاپ فتوشاپ CS6 رو هم من داخل کانال تلگرامی گذاشتم. اون از کانال من دانلود کنید و توی پوشه دانلودی هاتون بریزید. فایل ستاپ رو اجرا میکنم و مراحل نصب فتوشاپ رو طی میکنم. روی گزینه فینیش میزنم تا فتوشاپ برام باز بشه. برای اینکه این نوار بالا رو مخفی کنم، 3 تا از انگشتانم رو روی صفحه گوشی میذارم. تنها نکته‌ای که باقی میمونه اینه که برای تایپ کردن با کیبورد رو فعال کنید. برای فعال کردن کیبورد هم فقط کافیه 2 تا از انگشتانتون رو روی صفحه گوشی قرار بدید. به این صورت. خیلی خوب، این از این آموزش. اگر از این ویدیو لذت بردی میتونید با فالو، سابسکرایب، لایک، کامنت از من حمایت کنید. اگرم فکر میکنید این ویدیو برای دوستانتون میتونه مفید واقع بشه، حتما براشون شیر کنید. مرسی و تا ویدیو بعد. بدرود.